به دیدبان. مریم افشنگ هستم. در مرور مطبوعات این هفته از واکنش ها به تبلیغ چند همسری در ایران خواهیم گفت تا آغاز غنی‌سازی در فردو. حذف نام مفاخر ادبیات ایران از کتاب علوم انسانی. سلام آقای بهنوت، هفته نسبتاً شلوغی بود، پر از خبرهای ریز و درشت در ایران و همچنین در منطقه. سلام. هم برای شما که بد نیست، پر خبری. والله خب بهتر از پر خبریه. یه سلاحی هست میگن که no news good news، هیچ وقتی خبری نیست خبر خوبه دیگه. الان که بله شلوغی ها دیگه گسترش پیدا کرده، کویت و شیلی و اینا هم تو داره میره، یه خبریه تو دنیا مثل هنگ کنگ و همه جا در بله الان من مشغولم. همه روزنامه همشهری رو ببینیم اول. همشهری رو ببینیم با چشم نگران شهرها به بهارستان. ببینید همشهری روزنامه شهر تهرانه، ولی یواش یواش هویت شهری به خودش میده، یعنی فقط به تهران بسنده نمیکنه. به حال روزنامه سراسری خیلی هم خوب کاری میکنه. میبینید که هم وسط صفحه این عکس زیبا رو از کردستان گذاشته. بله، و نوشته که شهرهای جدید خلاق یونسکو معرفی شدن، سنندج شهر موسیقی، بندرعباس شهر صنایع دستی. شاید جا داشته باشه اینجا هم یادآوری بکنیم که در چند روز گذشته یونسکو یک اخطاری به رشت داد، چون رشت رو به عنوان شهر غذا و خلاقیت برای غذا معرفی کرده بود و معتقده که خیلی در راه خلاقیت یا کار خاصی نکرده از وقتی که در هر صورت توی فهرست یونسکو رفته. ولی این توجهی است که شوراهای شهر و شهردارا وقتی انتخاب میشن باید بکنن، باید این وظایف رو بخونن. گرفتن یک عنوان بین‌المللی درسته که مقدماتی داره که خب حالا انجام میشه، ولی به دنبالش یه مؤخراتی هم داره. بله، یه کارهایی هم باید بکنی. دقیقا. خب میخواین بریم روزنامه بعدی، روزنامه شهروند رو ببینیم با مطلبی از آقای عبدی با تیتر بسیار عالی، به کجا چنین شتابان. خود اسم آقای شفیعی گوینده این بیت هم هستش تو فهرست. بله، میخواین اشاره بکنیم به این که خبری درس کرد در شبکه‌های اجتماعی که عنوان میشد که در واقع اسم بزرگان، بسیاری از بزرگان و مفاخر ادبی ایران از کتاب‌های درسی فارسی حذف شده. شفیع کدکنی، هوشنگ ابتهاج، رحیم معیری و کلی اسم‌های به قول معروف کسایی که مفاخر ادبی هستن. آقای حسین قاسم‌پور مدیر گروه ادبیات فارسی دفتر تألیف کتب درسی در این رابطه گفتن که این خیلی چیز جدید نبوده، مدت‌ها بوده که این اتفاق افتاده بوده. گفتن که بعضی وقت در جاهایی لازم بوده، برای ما اولویت این بوده که حججی رو بذاریم، آقای حججی کسی که در سوریه کشته شدن، و به جای اون مثلا سعدی و حافظ رو حذف کنیم، برای اینکه اولویت با ایشون بوده. یعنی واقعا ایشون انتصابشون به مقام این مقامی که دارن، یعنی ادبی خیلی واقعا من نمیدونم این بچه ادبی رو از کجا آوردن، ولی وقتی ما مثلا حافظ و سعدی رو قرار باشه حذف کنیم یا مثلا شاملو فروخر که حالا قبلا شده بودن، جایی مثل که اسم صادق هدایت حذف شده، سایدی حذف شده، و بعد مثلا نویسنده به نام رضا امیرخانی که البته خب نویسنده شناخته شده هستن، ولی واقعا در هر صورت ما باید ببینیم که چی داره. آقای عبدی برخوردش خیلی برخورد خوبی بود دیگه، خیلی برخورد خوبی بودش که هم ضرورت ادبیات ایران را بی اعتبار نکنید. بله، و میگه خب خبر عجیب بود، میگه که میگویند که مؤمن از یک سوراخ دوبار گزیده نمیشود، ولی معلوم نیست که چرا برخی از سیاستگزاران بارها بارها از یک سوراخ
گزیده می شود و میگه که ایرادی که سیاستگذاران محتوای این کتاب ها دارن اینه که گمان میکنن اعتبار شعرا و نویسندگان و هنرمندان رو اونا تعیین میکنن. اگه کسی رو حذف کنن اعتبار رتبه او پایین میآید و اگه کسی را وارد کتاب کنند او را معتبر کردن. این برداشت 100% نادرسته. چیزی هم که میگه که ببینید کسایی که قبلا مثلا دانش آموزانی که دیپلم گرفتن، فروغ فرخزاد و صادق هدایت رو که تو کتاب های درسی نبوده بود اینا رو نخوندن، نمیشناسن. خب خیلی بیشتر از اونا که میشناسن، ولی فقط کسی که به عنوان مدیر بخش ادبیات هست و چنین حرفی رو میگه نمیدونه که حقوقش رو داره از سعدی حافظ میگیره. اینو نمیدونه و تصور میکنه که با این بازی های روز میشه، نه چیزی از اونا کم نمیشه. در اصل مطلب خوبی بود در روزنامه شهروند. بریم روزنامه بعدی اعتماد رو ببینیم که داستان دیگه ای که اونم کل هفته تحت تاثیرش بود، تبلیغ چند همسری، مسئله کیست؟ و خب سوالیه که واقعا مسئله کیست؟ اینجا اجازه بدیم بگم که یک مقاله از آقای شکوهی هست اینجا که تحلیل کرده اون چی رو که در به اصطلاح کربلا و نجف اتفاق افتاد و چند تا فیلم که پخش شد. بر اساس اون چند تا فیلم یک مسائل گفته، ایشون متخصص این امور هم هست، 10 تا نکته رو پیش کشیده. به نظر من نگاه بسیار خردمندانه کرده به موضوع و اینکه اصلا ماجرا اینطوری نیستش که از کنارش رد شیم. میگه عراق یک کشور یک دست و یک پارچه نیست، شیعه سنی ولی در این حال میگه غیرت ملی درشون هست و این تظاهرات که کردن علیه ناکارآمدی کردن طبیعتا بخشا. مضافم به این که یه جاهایی هم یه اشتباهاتی از ماها سر زده، یه اشتباهاتی از هشت و شعبی سر زده و همه اینها با هم دیگه جمع شده است و رسیده به اینجا. حتی به سخنان ناپخته بعضی از ایرانی ها هم اشاره کرده. مقاله خیلی خوبی است از آقای شکوهی. عالی. خب بریم سراغ روزنامه ایران در آخر هفته. ایران به درست به نظر من جهت حرفه‌ای یه حادثه‌ای رو که اتفاق افتاد در همون شب چهارشنبه اونو یادآوری میکنه و اونم این که خلاصش چنان که شما میدونید، حتما بینندگانم میدونند، خلاصش این استش که بعد از اینکه آقای جهرومی وزیر مخابرات رفت به اینکه پولهایی رو که بابت ارزش افزوده گرفته بودند بدون رضایت اون کسایی که از حسابشون برداشته شد، ایشون رفت به جنگ و اون کار و شروع کرد این پولا رو یکی یکی پس گرفتن و دادن به مردمی که بهشون داده شده بود بدون رضایت. بعد از اون موقع بعد حملات شدیدی علیهش شروع شده است که کار کشید به مجلس که چند تا از نمایندگان اصولگرا سوال مطرح کردن که بیا تو مجلس جواب بده. ایشون در این فاصله از تخصصش استفاده کرد، گفتش که در اینستاگرام لایو هستیم و بنابراین بیاین سوالا رو اونجا بکنیم جواب میدیم و تا 100,000 تا اینطورا خودشون گفتن 100,000 نفر. یه لحظاتی رفتم ببینم چه خبره، واقعا نمیشد خوند اظهار نظرا رو. یه شوری بود فارغ از اون چه که محتوای این گفتگو بود. این یه گام بزرگیست، این که پس وردا میخوان انتخابات هم بکنن، نماینده های مجلس هم باید همینطور باشند و اینا حاضر بشن در این شبکه ها و صورت به صورت، چشم به چشم، چنان که خانم زری زرآبادی که تو همین ماجرا وارد شده و یکی از کسایی است که چیز کرده، اتهاماتی هم زده به آجر میکشون تکذیب میکنه، وقتی که گفتش که من در بلانجا در قزوین هستم، بلافاصله یه کسی عکسی از ایشون آورد که نشون میداد ایشون در اون لحظه در آبیه که بله. یعنی مقصودم اینه که به این زندگی شفافی رو که هدیه شده است، هزار تا عیب داره شبکه‌های اجتماعی ولی این حسنم خوبه که ازش استفاده بکنیم و وزیر مخابرات درستی که او جلو افتاده برای این استفاده بله. بعدن بقیه هم باید بیان قرار بگیرن در این شرایط. خبر بعدی هم که ایران کار کرده بحث غنی‌سازی در فردو که گام چهارم کاهش تعهدات برجام ایرانه که اون هم واکنش‌های زیادی داشته. روسیه در دنیا هم واکنش‌هاش خیلی زیاد بود، تقریبا تمام روزنامه‌های اروپا به نحوی این موضوع رو اهمیت دادن و یه جوری ازش ابراز نگرانی کردن. البته بیشتر از همه آقای مکرون بیان کرد ولی غیر از او به حال او داریم وسط نفته. ایران هنوز معتقده که در چارچوب چیزهایی که برجام بهش اجازه میده داره، برخلاف اینکه خب خیلی ها میگن که در واقع برجام داره زیر پا میداره، میگن اینجا دیگه از برجام زیر پا گذاشتن. روزنامه تو این تعطیلات که عرض کردم دو سه روزه
رسیدن به اینکه این ماجرا رو بگن که این اتفاق افتاد، ولی حوادث دیگری رو که اتفاق افتاد و واکنش‌ها رو چندان بهش نرسیدن. عالی. خب بریم برگزیده ها رو ببینیم. از ایران عصر هست، پلاکارت های ضد دولتی در قم. همینقدر بگم که ایران عصر که ما روزنامه ایران هست و روزنامه دولت هست، یک کار جالبی کرد و اون اینکه زعیمی رو که در آخر هفته در آورد با روزنامه که اسمش ایران عصر هست، در اونجا عکس‌هایی و مطالبی توضیحاتی داد راجع به اونچه که به خصوص در تظاهرات 13 آبان قم شده. این عکسی که دارید می‌بینید، مثل که این در واقع تجمعی رو که بیشتر علیه دولت نشون میده. بله، میگه دولت پیر پرهزینه دل ما همه. به نظر من تندترینش همون چیزیست که قبلا هم دیده بودیم و اون اشاره به استخر فرح است. بله، در حقیقت به یه نوعی انگار که گروهی ابایی ندارن از این که بگن که اون شایعه که آقای هاشمی در استخر فرح کشته شده درسته. خب بریم صفحه بعدی مورد علاقه شما. این بحث داستان چند همسریه که به یک آگهی جنجال آفرین اشاره میکنه در این گزارش، بنگاه چند همسری برای متأهل‌ها. داستان فکر می‌کنم از اینجا شروع شد که یه برنامه به نام بدون توقف شبکه 3-5 شب متوالی آقای غلامرضا قاسمیان اومدن و علی‌رغم اینکه خیلی تاکید داشتن که در مورد نمیخوان ترویج بدن، ولی میخوان تبیین کنن چند همسری رو به دلایلی، و بعد خیلی هم اصرار داشتن که نگیم خیانت، بگیم مسئولیت پذیری. و این برنامه خودش واکنش‌هایی داشت. بلافاصله بعد از اون پوستری که الان عکسش رو داریم میبینیم منتشر شد که از کارگاهی خبر میداد که این کارگاه در مورد چند همسری بود. روزنامه ایران هم همین رو دیده و رفته با مسئول واحد مشاوره مؤسسه وطن توحیدی حیات، همون که آگهی رو داده بود. بله. بعدش هم میگه که ما فقط تعداد زوجات رو برای پولدارها تجویز میکنیم. و یک جایی هم هست به نام رابط هماهنگ کننده کارگاه چند همسری در اصفهان که اونم کارگاه‌های برگزار میکنن که مراجعان متقاضی رو به همدیگه معرفی میکنن. کاری که روزنامه ایران کرده، صحبت‌های خانم سیاوشی نماینده مجلس رو در این باره نوشته که میگه بعضیا دنبال دردسرهای جدید هستن، چند همسری در عرف و فرهنگ ایرانی جایی نداره. این حرفا رو مشمئز کننده دونستن ایشون و گفته که چند همسری نه دستور اسلامه، نه در اون تجویز شده، نه در شرع چنین حکمی اومده و نه در فرهنگ ما جایی داره. بعدم معلوم شد که خامنه‌ای هم که رد کرده بودن یه چیزی قبلا گفته بودن گویا در این مورد. در هر صورت میگم این یک بحثیه که هنوز هم حاشیه هاش در فضای مجازی هست. ولی انتشار صحبتی که خامنه‌ای کرده بود باعث شد که اصولگراها که داشتن این روند رو به اصطلاح تایید میکردن، اونا هم رفتن کنار. این وسط هم یادتون باشه اتفاق دیگه هم افتاد و اون اینکه آمار ازدواج های پارسال منتشر شد و معلوم شد که برخلاف تمام تشویق ها و تمام حرفایی که زده شد و آقای خامنه ای دستور دادند و اینا، ازدواج اومده پایین و درصد قابل توجهی ازدواج ها کم شده. یه کسی از سنز نویسا هم شوخی کرده بود، گفته بود همین یه دونه رو نمیگیرن، چی چند همسری. این حرف هست به اضافه این که واقعیتش اینه که خب فقط با تبلیغ که نمیشه یه چیزی رو برد جلو، باید ببینیم شرایط اصلا فراهم هست. شرایط فراهم کنیم برای پول داره، همون که میگه خودش دیگه میگه شرایط فراهم کنیم برای پول داره. بریم مجلات رو ببینیم، مجله قهوه. بله، در مقابل این خبرهای ناگوار ببینیم مجله، ببینیم که اصلا از اول تا آخرش میخواد حال شما رو خوب بکنه. یعنی اصلا مأموریتش اینه. یه چیزی داشت در مورد ماچاتی، یه چاییه که من خیلی دوست دارم. حالا چرا بسید ماچاتی رو انتخاب کردی؟ برای که من اون چای رو دوست دارم. بعد کلی از خواص ماچاتی نوشته. ولی اینجا در مورد ماچاتی لاته نوشته که راستش بخواید من توصیه نمی‌کنم، خیلی بدمزه است اون که با شیر درست می‌کنن. ولی اونی که خودشه خیلی خواص داره. بله، خیلی خوب. آنتی اکسیدان زیادی داره. توجه داشته باشی. ببینید این رو بگم که این مسئله تو کافه نشستن و حتی تو کافه نوشتن، اینطور که ما میشنویم و از دور به گوش میرسه، در زمان رضا شاه و اوائل دهه 20 معمول بوده. هدایت و بقیه
میرفتن. قهوه خونه بوده احتمالاً اون موقع. نه، حتی تو کافه هم میرفتن، مثل همین کافه نادری و اینا. میرفتن میشستن کنار میز داشتن دو میشستن. منم در مثلا سال 41-42 دیده بودم که مثلا آقای آل احمد میرفت میشست تو کافه فیروز روزنامه‌هاشو میخوند و از این حرفا. ولی در دوره ما واقعش اینه که شما هم باید تایید بکنید، توی تا مثلا 10-15 سال پیش که ما بودیم، یواش یواش این حالت از تو کافه ها رفته بود. یکی دو تا بودن البته، ولی اینطوری نبود. الان تعداد کافه هایی که آدم ها میرن به صورت پاتو قرار میدن زیاد شده. همینجا میخونیم که مهدی یزدانی، ما پاتو همون سالها کافه شوکا بود که کافه شوکا بود، داره میگم کم بود، تعدادش خیلی زیاد نبود. یک توی اون خیابون جمع هم یه دونه بود که میرفتی اونجا محمد سالار هم میدیدی، خوب بود دیگه. بله. اینجا مهدی یزدانی خورم ازش سوال کرده که شما این رمان آخریت خون خورده که رمان تازه مهدی یزدانی خرمه، میگه اینو همشو تو کافه نوشتیم. میگه آره دیگه، زندگی خانوادگی نمیذاشت، بچه پسر کوچیکم اومده بود و اینا نمیذاشت و اصولا رفتم. میگه خیلی کافه رو هستی. میگه حالا نه، ولی بالاخره یه کافه رو پیدا کردم که اسمی داره، میگه که کافه یودا بار، اونجا بله رفتیم و اونجا بود و تمام رمان رو اونجا نوشته. این اتفاق جدیدیه. بله. و این عکسایی هم که گذاشته که نشون میده، خود این عکس ها هم خوب اتفاقات جدیدیست اینجا. بله، باز خوبه که آقای یزدانی خرم وقت میکنه که بره، چون واقعیتش ما تا زمانی که بچه اینقدر کوچیک باشه حتی وقت کافه رفتن هم نداشتیم. خب بله، اون گفت بعد یه اتفاق بانمازی که گفته اینجا یه کافه رو معرفی میکنه، کافه دارا. خوبه. بله. بعد این بغلش نوشته بگیر بیرونبر، بیرونبر ترجمه تکوه. بله. بعد بیرونبر خوبه دیگه، این اینا جا میفته. خب بریم مجله ناداستان رو ببینیم. ناداستان من این دفعه واقعا ما با پست که به خاطر قیمتش درگیری داریم دیگه، اینم روش داشته باشه. ببینیم مجله من چیکار کرده پست. واقعا جای تاسف، این مجله با این صوافی خوب و ترتمیز، خیلی مجله شیک ترتمیزه. خیلی، واقعا خیلی. حالا هفته دیگه هم امیدوارم که یک دونه دیگه از این نو صوافی رو داشته باشیم، سان رو مقصودمه. ببینید که این شماره که در آورده، موضوع محوریش پوله، همین چیزی که میبینیم. بله، پوله. بنابراین هم روایت های مستندی که آورده که بعضیش خیلی بانمکی و چند چند ترجمه است البته، هم روایت های زندگی که باز گام بعدی است که باز چند تاش ترجمه است، مال مارتین آمیسش که فوق العاده است، یه پوند قصه معروفی است که نصف بیشتر انگلیسی خوندنش. و بعد همین ادامه میده، بعد یه جایی هم به تاریخ و اینا که میرسه دیگه، جای واقعا دلسوزی به حد نهایت داره، به خاطر اینکه اونجا میرسه به برش های از چند تا نامه دهخدا. دهخدا شبونه خودشو نجات میده وقتی که میرزا جهانگیر خان کشته میشه در توسط ممدلی شاه، به سفارت انگلیس و همراه تقی‌زاده میره سر در میاره از سوئیس. ولی خب آقا دهخدا چطوری باید اونجا زندگی کنه؟ من. و تو نامه‌ای به این مشهود طلبا می نویسه، آخه او هم کسی نیست که از کسی تقاضای پول کنه، که فقط در یک جای نامه می نویسه چند روزی است که نون و بلوط خوردم. آخه. و وقتی که صحبت پول میشه میگه که خلاصه آقای مدیر محترم، هفته پیش در جرایت خواندم که آقای مصدق السلطنه از اوضاع معاشی این جانب در مجلس شورا تذکری دادن و دوال فعلی هم وعده مساعدت کرده است. این جانب هیچ وقت از آقای مصدق السلطنه تمنای این تذکر رو نکرده بودم. معاذا چون ناشی از حسن نیتی است، متشکرم. این درست روحیه آقای دهخدا است. این آقای دهخدایی که ما در پیریش چند بار هم دیده بودیمش، یک آدم خیرخواه آرومی که وقتی که فاش کرد که در فرماندار نظامی چند ساعت آزموده او رو تو سرما نگه داشته بود، به طوری که سرما خورده بود بعد از 28 مرداد، واقعا همه نفرین کردن. با دهخدا مگه میشد این کار کرد؟ به هر حال این شماره بسیار پروپیمونی است، مثل بقیه شماره چهارم است. اون روی سکه آقای دهخدا مصاحبه که کرده با یکی از نوادگان دیزنی به نام ابیگیل دیزنی که مستندساز و برنده جایزه امیه، که در واقع داره ازش میپرسه که حالا که شما انقدر ثروتمندین و پول دارید و اینا، و یه جایی هم توی مصاحبه میگه که 70 میلیون دلار از ثروتش رو فقط بخشیده. آره، میگه که خب مثلا چی کار میکنید وقتایی که کسی نمیدونه ثروتمندین، داستان چیه؟ میگه یه چیزی توی زندگیم خیلی عجیبه، هیجان علاقه هم برای ملاقات با آدم ها،
با میزان علاقه اونها به ملاقات با من نسبت عکس داره. من از اون روشنفکرای عقل کل و چپ منحتنی هم، آدمهای اطرافم از دیزنی متنفرن. بعد مثلا میگه ولی وقتی که مثلا من میشناسم، من مثلا براشون یه جوک های در مورد سیندرلا و این چیزا میگم، قش میکنن از خنده. و خواسته مصاحبه بسیار خوندنی و جالبیه. بازم در مورد پول، در مورد این دیگه لذت میبرین از پول، چی کار میکنید پولاتون رو، خلاصه هر آن چیزی که هست در مورد زندگی یک آدم پولدار و معروفه که خب چهره خیلی شناخته شده ای نداره. نه. ولی در اصل با اینم مواجهه که یه جایی میگه که من گاهی وقتا فکر میکنم آدما منو به شکل دلار میبینن وقتی میفهمن من کیم. بله. خب بریم مترجم. مترجم نشریه خوبی که فصلنامه علمی فرهنگی اسمش هست، آقای دکتر خزایفر مدیرشه و همینطور سردبیر، و نشریه بسیار خوبی است. و اینکه در مشهد منتشر میشه، اولا مجبورش نمیکنه که فقط درباره مشهد و مشهدی ها بنویسه، گرچه که به هر حال یه جاهای گریزناپذیر مثل آقای کوثری و بقیه آدم نمیتونه که، چون که در این جای به خصوص یک بخشی رو اختصاص داده به آقای پرویز داریوش. پرویز داریوش اون مترجم بسیار خوبی است که البته ول کرد شعر رو، ولی همون مدت کوتاهی که شعر گفت خیلی شعرهای خوبی داشت. آدم بزرگی بود، با هدایت بسیار نزدیک بود، و بعد از هدایت که در زمانهای ما هم که رسید، یعنی 20 سال 30 سال بعد از هدایت، هم باز همچنان وجه خودش رو به عنوان یه آدم سنگین که اولین بار ویکتور هوگو رو به ایرانی معرفی کرد و ترجمه هایی که به تعبیر آقای آذرنگ در حقیقت مترجم ادبی است او، و حرفایی که در این باره زده و اینا، به اصولا این مجموعه با کمک رخشانه داریوش، نوه آقای داریوش، خلیل رستم‌خانی دامادشون و کاوه رستم‌خانی باز نوهشون گرفته شده. و قسمت اول زندگی آقای داریوش، یعنی موقعی که امریکا بود و اینا، رو ندیده گذاشتن. خوب کاری هم کردن که امر مهمی نبود جز یه عکسی که از اون یادگار مانده. و بعد از اون هستش که ما با این نوشته بیشتر خود آقای داریوش به عنوان مترجم میشناسیم، غیر از اینکه روی جلدی که دارید شما میبینید آقای مجددین کیوانی است که به زاده اصفهان هست، درس خونده امریکاست و مترجم درجه یکی هست که بذارید دقیقشم، شاید که ایشون در انگلستان درس خونده باشه، فکر میکنم به اشتباه گفتم امریکا، ولی به هر حال اون چی که هست این که یک به اصطلاح مترجم فوق العاده سختگیر، و وقتی که باهاش صحبت میکنه راجع به سالهای مختلف و اینا که تو جنگ اصفهان شما بودید و اینا، میگه من جز این گروه ها نبودم، چرا که در همین زمانهایی که داشت میگرفت رفته بودم انگلستان، ببخشید انگلستانش درسته، از سال 42 تا 47 در انگلستان درس میخوندم و به همجهت هم حلقه ای که دور جنگ اصفهان بودن، گلشیری و آقای حقوقی و دیگران، آقای نجفی و احمد میر علایی و آقای موحد و اینا، میگه نه اونا رو همطور از دور میشناختم و به سال جز اون حلقم. در باره ترجمه حرفای خیلی مهمی آقای کیوانی میزنه، این شماره بسیار خوبی است که مثل شماره دیگه مترجمه خیلی نشریه خوبی است. ماهور هم میخوان یه نگاهی بکنیم، مطالب بسیار مهمی تو این شماره خوندیم. یه بخشش که مقاله است که بیشترش از حد اطلاعات من خارجه و بنابراین برای کسای فوق العاده مهم هست، از مضمونش میفهمم، درباره ساز، درباره موسیقی، به زبان فنی موسیقی اینا. ولی اونجا که میره طرف نکته یادداشت‌های پراکنده یا مصاحبه هایی میکنه، یه مصاحبه خیلی خوبی کرده است با جمشید شمرانی. جمشید شمرانی که از کسایی است که شاید بشه گفت واقعی ترین شاگرد حسین تهرانی ضرب، و سالهای سال به دلیل اینکه ایشون فکر کنم حدود 47-8 سالی که در فرانسه زندگی میکنه، بنابراین ایرانی ها شاید خیلی باش آشنا نباشن، در حالی که حضور ایشون در فرانسه و تعقیب این ماجرای تنبک و این ساز مادر باعث شده است که فرانسوی ها و اروپایی ها کاملا با این ساز آشنان، توی مراتب مختلف دانشگاهی و جدی این ساز بردن. حالا اینجا این مصاحبه خیلی خوبی با ایشون کرده، یه مصاحبه هم کرده با ژان دورینگ، که ژان دورینگ حالا این دفعه در جو ستار و دوتار حرف میزنیم، اون فرانسوی است که اومد اینجا پاگیر شد و هم اهل حق شد و هم ساز رو دنبال کرد. خاطرات خودش میگه، یه ترجمه از پسا مدرنیزم هم ناتالی چوبینه
ترجمه کرده که مثل بقیه ترجمه‌ای که کرده ترجمه خوبی است، گرچه مفهومی رو که ترجمه کرده برای من یه ذره ثقیل بود. عالی. خب کارتون آخر رو ببینیم، درباره از مهدی عزیزی افزایش 2% سرقت در تهران. عالی دیگه. این در حالی که تبلیغ این همه زیاد شده، جدی شده در مورد فعالیت‌هایی که اخیراً پر سر صدا قوه قضاییه می‌کنه، دادگاه‌ها و اینا، و بسیاری هم معتقدن که خب به هر حال این مهمه، این کاریست که نشد در زمان آقای لاریجانی به هر حال، و آدمایی از گروه های مختلف هم درگیرند و الان زندانند و یا پای حکمند و اینا، در همین حال کارتونیست داره به شما میگه که اون دزدای کوچیکن که اون بالا تحت تعقیب قرار دارن، وگرنه کل این مجموعه بنیانش چیزه. انگار که واقعا یه چیزی بوده، مثلا یک روی این 2% روی 70-80% دزدی در واقع فقط اونه که پررنگ میشه و اون زیر در لایه های زیری هست. خب یک مطلبی هم شما انتخاب کرده بودید از وحید میرزایی، نکته آخرمون هست، هالووین چیست؟ ما خودمان چیز ترسناک مزگان داریم. مزگانه؟ مزگان پسوندیست که گذاشته میشه، مثل که نشون میده که این جشنهای فصلی میگذره توش، مثل سپندار مزگان. بله حقیقتا کم کم دارم به این نتیجه میرسم که اخبار 23 راست میگوید. قبول دارم باورش سخته، اما حالا در برخی موارد راست میگوید. مثلا کشورهای غربی هیچ گونه هدفی در زندگی ندارد و همینجور بی خودی باعث شلوغ شدن کره زمین شدن. خلاصه میرسه به این که آخه این چه رسم بیمزه و لوسیه که ملت لباس و ماسک ترسناک استفاده کنن که بقیه مردم رو که اونا هم که لباس ترسناک پوشیدن رو بترسونن. خب کجای ماجرا ترسناکه؟ بعد میرسه به این که اصلا ترسناک مرزه بعد میرسه به این که اصلا این نوع ترس از کودکی با ما بوده. مثلا نونوای سنگه که سر کوچه خود یه پا هالووین بود با سیبیلی شبیه بهنام بانی که هر دفعه با تکانهایی که به خود میداد تا چانه رو روی اون صفحه فلزی ولو کنه تا یه سال دوچار تکرر ادرار میشده از ترس. یا مثلا ما خودمون یه ژانر وحشت در زندگی داریم به نام خودروی داخلی مزگان، به این صورت که با نشستن داخل این خودرو تمام موهای بدن سیخ میشه و انسان خودش میخواد از ترس فرار کنه و بره عروسی بی خودی. حالا برای قسمت جالب ماجرا اینجاست که مردم این ترس طبیعی رو قبول کرده و براش لطیفه هم ساختن. ممنون آقای بهنود و همینطور ممنون از شما، مرسی که با ما بودید. به همراه آقای بهنود از شما خدافظی میکنم تا هفته آینده. شب و روزتون خوش.